خدا و مریم و من. خدایا شنیدم عادلی، بخشنده و مهربانی. شنیدم بندگانت را تو حافظ و نگهبانی. خداوندا خودآگاهی به من دادی چه ظلمی، ضربه ای در قلب من دادی چه زخمی. گفتمت تو میدانی نیازم را، گفتمت که من تنهای تنهایم، گفتمت یاوری را جستجو دارم. به من گفتی آنچه میخواهی چون شاخ گلی باشد درون باغی یا گلستانی. به من گفتی این گل زیبا را فقط یک بار تو میبینی. به من گفتی اگر خوابی تصویر این گل را در خواب میبینی. به من گفتی گر که بیداری دریای عشقت سرابی است در بیداری. رها کردی مرا در این دنیای تاریکی، به من گفتی برو که تنهایی. دلم فریاد میزد برو پیدا کن سرنوشتت را در این راه تاریکی. در درون این شبرنگ تاریکی ناگهان از دور دیدم نور تاریکی. به خود گفتم حتما این است راه فرارم از تاریکی. روشنایی را من بدیدم چون راه باریکی. ندانستم که آهسته می رفتم یا دویدم. رسیدم نقطه ای را که از دور می دیدم. نمی دیدم گلهای این گلستان را از این پشت دیواری. شکستم در این گلستان را با هراسانی. پروردگارا سجده بر تو اگر تو خالق این گلستانی. به خود گفتم عشق و محبت و سعادت را از کدامین گل به دست آرم. فریاد زدم بر تو گر خدایی بیدار کن مرا از این خواب و بیداری. چو سر را برگراندم تک ساده گل را تنها گلی در باغ می دیدم. من نمیدانم خوابم یا که بیدارم. اگر بیدارم و نمیدانم مرا هرگز نخوابانم. به سوی ساده گل
دستهایم را باز کردم. چون نزدیکش شدم ساده گل را مریمی دیدم. صدایش کردم ای ناز گل مریم، قلب خود را من به تو هدیه می دارم. ای گل زیبای مریم، در جوارت ساقی هستم، ولیکن سایه ات را من طلب دارم. زندگانی در کنارت را من طلب دارم. ای گل مریم، خواهم بدانی عاشقت هستم. در آغوشت بگیر من را، من عاشقت هستم. خداوندا گر بدانی من برای آخرین بار از تو یک نیاز دارم. خود آگاهی و خوب میدانی، من فقط یک بار میگویم. اگر بیدارم و شور و حال دارم، اگر بیدارم و زندگی را شاد دارم، اگر بیدارم و مریمم را دوست دارم، دعا کن تا نهایت، تا اون روز قیامت که من بیدار باشم. اما اگر خوابم و خواب میبینم، عجب خواب شیرینی، عجب عشق شیرینی. اگر خوابم و خواب میبینم، قسمت دارم گر خدایی گر بزرگی، از تو میخواهم بگذاری تا ابد همچنین در خواب باشم. گر گذاری ز دستت شکایتی دارم، گر گذاری تا قیامت من بمانم در جوار همسرم مریم. این راه کوتاهی است که من دارم.